اومدن و من شما دا میگم تماشا بینو که جشن اوتما 80 سالگی ای این یا وقتای اوتما نمتری شفری رو میده دا چی بود مو وینی رئیسی همی اتفاق نویسندگان بود نمتری ماشین میبرد میآوردن و وقتاری ماشین کو هیچ کار نداشت و شفا را میبردن میآوردن بعد چی کرد کارچی ما بعضا به اومدم ما خوشید نمون ما خب وقت ماند ما گفت که میمانم تا با اون شرطه که یوتیوب تا دلیت کنی گفتم مالی کتب حضوریش بود در هفته‌نامه ادبی و سند دوره چاپ شد و حضوری که ما خبر داریم به قریبی در شکل کتاب وارد چاپ میشد ما سراغ بریم کنیم ما در شاید وقتی روشن یا محمد با اثرهای چاپ نشده داشته باشم ما در محفل گذشته که به 80 سالگی داستان کتاب چیزایی استاد مشکر بود در آنجا سخن رفتیم بسیار ادیبای ما که بعد از حرکت کردنشان اثرهای چاپ نشده دارند که آنها رو باید حتما چاپ کرد و تا دسترسی خوانندگان گرداند. این قصه چیزی که شما شنیدید درباره ساختمان مورک است سالهای 60 بنیاد گردیده بود و با طلبه گوناگون تا امروز چاپ نشده است و اگر این چاپ شود لطفاً کار خوب نیست از اینکه امروز ما حاضر معارضه رازینا گوش کردیم خوب بود دوستانه بود حال از یک اثری چاپ نشده نویسنده روشن می‌آورد بسیار سوزی ازش خواندم ایلچات داده خواندم مومیر خواندم البته معلوم که این اثر نقد ادبی ترین تحلیلم شد و گشترسی که باید این اثر چاپ شد حدی سرا شد یعنی معروضه هرچند که بر دیگر جانب‌های ایجاد دست نداشت در اطراف هم یک اثر خوب گرد زدن روشن یار محمد یکی از دوستان نزدیک رفیقان بنده هم بود امروز در قید یاد نیستم از روشن یار محمد اثرهایشان ماندن فرزندانشان ماندن و بعضا از روی اثرهایشان یاد می‌بریمشان مجموعه اول حکایه هاشان شاهروز سفید نام دارد و آن سال 1989 در نشریات ادیب چاپ شده بود که آن وقت بنده دیرکتور این نشریات بودم و محررش احمدشاه احمدی بودم بسیار خرسند شده بودم این مجموعه از حکایه هاشون عبارت است مجموعه اول کتاب اول و گویا دعا گرفته که بعد از این در اثرهای دیش سرانکس روی همه شاهروز سفید از میان حکایه هاشون روز اندکی گرفته‌تر بلندتر خوبتر جاذب‌تر و کتاب هم همیشه یک آرایش زیبای همون شاهروز سفید خطی رومرگی یک کمک ترجمه حال خودی روشن هم افاده میکردگی بریم بعد جنگ بچه های زمان جنگ مکتب پرتافته و چوپانی میروان رمه و خودبا چوپان ده مرده میگن یک جایه چند سال یگذره روزشون و همین خاطره شان هم چند گوه دیگر همین شاهروز سفید این یک کمپیر گلسون یک روز داشت
و همونا مونی میکرد روزی یگانهش دیر جانش و خواهش کرد که همین روزا با خودش با رحمه گرفته برد بود و تقدیر کمپیر که با کسیر میگو زوی دوگانی و بود در برگشتش همین روزا با بزرگایش برده با کمپیر داد کمپیر در عوض این یک تکچه همین روزا باوی دادن تکچه سفید اگر درباره اینکه همین سرکه میگفتم بعضی وقتا سرکه میگن سرکه سر مال اما رحمت سرکه داشت سرکه سر مال داشت سرکه وظیفه‌اش همین که همین تمام گوز و گوسفندا از پشت وی میروند و اگر طرف جر هم که پرد از پشت جر گوز و گوسفندا بجر میپرد و دریا هم که خودش عرض کند گوز و گوسفندا همیشه با دریا میپرتن خودشان لیکن همین سرکه خوف و خطر با حساب گرفته فقط احتیاط شده و سرکه دوست می داشتن یک رفیق دیگری همین شوکون بودن روشن اندکی دیگر کهتر یک روز همین سرکه چند روز گم می شود و چند روز بعد در سر کوه پیدا می شود و چند روزای کوهی قطعی پیدا می شود این چوپانی که اندک بیرمتر است کمون میگیرد و میپرنا میگرد رفیق میگرد نپرام که سرکه دیگه نمی بیاد یکی بعد وای هر آن داده است یک روز و چند روزی کویه بعد همیکتی سرکه رفت نامد بعد همین تکچه سفید همینه که گفتی کداش اخته کرده بودن سرکه سری مور شد و این هم خوب چوپان ها معقول همین چوپان ها همیشه رمه ها دا سرکه دارن یعنی میگن که همین سرکه ها بسیار فداین احتیاط میشن بید که خیلی سرکه آدم ها در نظر نیک می نمایند و بعد از اونها بدی میشن همین یک واقعه هست همین از کمبینات بود کمبیناتی گوشتی توزیستان بود همین خلیفه یک بسیار بعض مداشت میدارد رقصی زنای دوست میدارد حرم دارد و همه حرم کور از همین کنیزکا همین غلام دخترکا همین حواسمندی اونها اینقدر سرود میخونن اینقدر آوازی خوش دارن همین کنیزکا لیکن همین خلیفه فقط آوازشان رو دوست میدارن از آن تمام لیکن تمامی اگر چقدری که همون حافظ همون رقاص هنری بلند هم داشته باشد که مفتون بشن در نظر خلیفه و در نظر بولویا اینا یک قدر اینا غلام و خودی همه داناده را همین حس کرده که این قدر یک دنیایی شدگی است لیکن قدری ندارد و غلام میگویم و نیست میگن آخیبت باجه کیست همین دستش میبرد خنجرش میزند داشتم بسیار انسان خوب بود با ما بود یک جای بوده امروز با ما نیست یادش میکنه جای جنت شد تشکر استاد برای یک صحبت بسیار خوب و مشابه کار کردن. باید در محفلی ما نویسنده شناخته امام رضا شکرداده حضور دارم. من میخواهم که در باره دعوایی که در افغانستان واقع بودن صحبت کنم. حضور پیش آورد کردید. سپاس از ریاست اتفاق نویسندگان خصوصا شعبه نثر که یاد از یک دوست ارجمند ما و شما از یک نویسنده شایسته اینجا
مطرح شده است و خیر مقدم میگوییم هم دختری رخشنی یار محمد هم برادرشون که در این محفل ما حضور دارند. نور دیدن صحبت سراج الدین بسیار خوب و پرمحتوا بود و تحلیل‌های بسیار عجایب خصوصاً از آخرین اثری که دسترسشان شده است. من امیدوارم که در مطبوعات چاپ میکنید یا اگر چاپ کرده اید بسیار مطلب عالی‌منان و روشن برای همه گونه تمجید و تحلیل و یادآوری میکنند از دوستای بسیار عزیزی ما شما بودن. من این کسی هم وقت میشناختم که در شعبه نسترانی شعبه خارجی رادیو کار میکنن یه وقتا هم نمیشه؟ ها کار میکنن، هم رادیو هم تلویزیون بود. من در بخش پروپاگاندی همون رادیو کار میکردم بعد متریال نمیرسید. برای که یک فرمایش دادم، خواهش کردم تا زیبا نوشتن. در رادیو استفاده بودیم، اونا همین نویسنده‌های خوب کم بود. ژورنالیستایی که اثر نویسند و ما همون بی زحمت استفاده بریم. نه در مطبوعات نه در رادیو تلویزیون بسیار کم بودن. بعد نویسنده‌ها زیاد شدن. همون وقت من حس کردم که این یک آتشه که در قلم برادر ما هست. این آتش آستا آستا و یک شعله بسیار سوزان تبدیل شد و یک بخشی دوستی ما اگر هنگام کار در رادیو باشد دیگر در افغانستان بچنانی که را گفتن به نورشان کار کردن چون که روشن در افغانستان هنوز بیش از انقلاب شکوهمند ثور کار کرده بودن و در زمان کرمل و نجیب سالهای 81-82 ما توأم با هم کار میکردیم موجودن 100 نفر ترجمه بودیم. دوستای دیگر ما هستن دوستان بختیار مرتضایی که سابقه بسیار خوبی در افغانستان کار کردن دارند و همین مشورت و مسئولیت خود از ما ترجمان‌های جوان هیچ دریغ نمی‌داشتند. یک ترجمان‌ها حسادت می‌کردند هم وقتی که تسکر شده است واقعا در گزیت ادبیات صنعت هم تشکر باید بگوییم که هم اثرهای رشد چاپ کردن هم درباره‌شون یاد ایشون پاس داشتند. بعد من گفتم که دامار روشن همین ما سیخ میشیم همین بادغیس یک جایی تنگ نه برق دارد نه آبی درست دارد و شور 30 نفر مشاور ترجمان هر کس به خانه خود به حال خود من گفتم بسیار زیر میشم یادی وطن جدایی من گفتم طبیعتا من غمگینی و ذکری بعد روشن خندید گفت که تو کلا داری در یک ماه کو 1800-1900 چک میگیری برابر 1800-1900 دلار اون سکم میشوی کدام از ترجمان‌ها میگن که هر روز از افغانستان مردم میارن افغانستان رفت شدی بعد میگوید که برادر یک بار همین جیوکان پولی شما برم من بعد به حسرتم این گپ رفتن یادآوری کردن بعد شروع کرد که من دو زیر نوشتم در شیخ تشران غور آخرین دولت تاجیکان این ولایت‌هایی بودن که بسیار تمام مانده لیکن تاجیک میشه خوشبختانه برای خوشبختانه برای اینکه حرمت و احترام و محبت داشتم ما با اونا با ما بعد نورشن نقل کرد که من دو زیر نوشتم همین بیگاه کشید در کج میکنم بسترخون پنده گزیت حقیقت انقلاب صبر رو پخش میکنم بعد همین چیکار رو ترنگ میکنم آنجا دسته خریدار رو جدا میکنم با 50 100 چیلی هیچ جانشون سخت کنم یک شروع کرد که خرید من باور میکردم در حالی که این برای ما خنداندن شروع میکرد نه پروای دنیا داشت نه پروای چیک داشت هرچند که بسیار طولانی در افغانستان خدمت کرد باز هم یک زندگی بسیار خاکسارانه و هر یک گلدانانی که میافت با دوستا تقدیم میکرد یک روز در اتاق نویسنده بخوری کردیم بعد گفتمش که باید اون چیزی عجیب میگود نه نورشن گفتم چی گپای نه این چی فضایی گفتم سیاسی و اجتماعی رو من با فضای سیاسی اجتماعی چیکار دارم شب گوامزایی یه گفت یک ساله گفت که باید سرش رو میده
پوستش بین فرام محمدان ما همه تا آخری هفته فلاخوری دعوت میکنم واقعا همین خیلی شد استاد میهمان همین چند نفر همین بر دست داشتن با دلویشا درس آباد شکل خدا اون مغزه چی رو داشت دلویشا گلبته و رفتیم همون درس رو بسیار میهمان داری ما کرد یعنی من گفتیدی که رفشان خدا رحمت کند بسیار سخاوتمند آدم بود خب درباره نویسندگی استاد رفشان بسیار گپ‌های زیبا گفتند و باز می‌بینیم و اگر خواهد ببینید از زمان حکایه‌ها برای بچه‌ها شروع کرده اثرهای تاریخی نوشتن باز اکرامی درست گفتن که اثر تاریخی آسان نیست باید به همون فضا وارد شوی زبان بیان شما و همون دور و به همون زمان موافق باشد چندی کتاب‌های دیگر باید بخوانی درباره رودکی چهاررحمنی عالی جناب برمکیان و خلاص کلام ایشون یک روحی بسیار وطن پرستی و ملی داشت همین اثرها را در همین روحی وطن پرستی نوشت بیکار نبود هرچند که در افغانستان در نشریات گزیته و ژورنال‌ها کار کرد چون که فرمودن برادر ما قلم نویسندگی در دست رفشان تا آخر استوار ماند اثرهای رفشان به زبان روسی هم ترجمه شدند برای ترجمان نورنشان حضور دارند بارها گفتن که من به راحتی اثرهای همین رفشان ترجمه میکنم و عمر خدا بیهوده صرف نکرد رفشان برای ادبیات برای مطبوعات برای ملت بسیار خدمت‌های بزرگ کرد دوستای عالی جناب داشتن در همین شاخه نویسنده ها و فقط یک پیشنهاد من دارم برای ناقدان و منقدان ادبیات‌شناسان که آثار رفشان برای نویسنده های از مد نظر دور نکنند در تحقیق اثرهای این برادران قلم زنند اثرها نویسند و به خواننده امروزه ما نشان دهیم که چه زحمت‌هایی کشیده از این نویسنده چه قلمی دارد چه استعدادی دارد که همه چیز را خدا داده بود به ایشان خدا رحمت کند خدا شما را سلامت دارد من از این زیاد وقت شما نمیگیرم این روی تو مرکز چهارشنبه یک جایی هست که این آدم از تنگدلی مردنش هم ممکنه غیر از کوه دیگه چیزی نیست حتی درخت میوه ندارد همین سفیدور بید میروید و خلاص همون کلام نمیشود بعد هم روزی که من رفتم اونجا یک ترجمانی بود که بیمار شده بود به جای باید فرستادن از اندها و من فقط همین چرخبالای شوری میرفتم دیگر بالای زمینی راه نبود همه در دستی همین دشمنا بود ماشین یک سو نمیرود فقط چرخبال میرفت یک ساعت از بالای کوه بعد اونجا یک عادتی بود که هر وقت که چرخبال میشند حتما میدونه که کسی اومده اونجا آیا مکتوب اومد یا پیغام رضا آورد یا پیغام نفری نام اومد بعد اونجا بودن ترجمان ها اصلا تاجیک ها بودن ترجمان های سرندوی ملسی امنیت و حزب و دیگر نظامی ها ما بودیم بعد میرفتم حتما ماشین های سر شده همین چرخبال رو که پیشش میرفتم کی اومد من رفتم روسی کسی نامدم اومدم خانشتم یک جایی که همین بسیار تنگدل زیق این چی که در زندگی میکنیم همین یک 10 15 دقیقه گذاشت که یک نفر اومد بعد خودشون شناس کردن همین اکی روشن بودن نگه من فلانی هستم ترجمانی مشاور حزب هستم اینجا بسیار جای سخت است آدم زیق میشه ما همراه شما هستیم زیق بشه هر وقتی زیق شدیم ولی ما منزل ما همجا خیلی دیدیم از همونجا ما بانکر آشنا هستیم در همونجا در همون میان ترجمان ها همه جوان ها بودن کم در کلان سمترش همین اکی روشن بودن نسبت به ما تجربه داشتن بعد این است حتی سالهایی که همین وای پیش از انقلاب این ثور و این انقلاب داوود در همین غور با گیولوگ‌های شوروی کار کردگی در همین چرچران همه میشناختن کسا همین مردم محل بسیار میشناختن بعد بسیار زیاد میهمانی دعوت میکردن خیلی روشن بعد یک از ما رو میبردن همراه شما زیافت کوری میکردیم در خانه‌های همین آدم‌های
محلی همه جا آشنا شدیم. خلاصه من در همین زندگی ما در چکچران یک بایم نشدم، یک سال پیش در ادبیات سند چاپ کردم زمانی در کرانه هریرو. اونجا دریای هری میگذرد، دریایی که دریا شد. همیشه گپ حق میگفتم و از حقیقت بعد پشتیبانی میکردم. این بسیار یک خصلتی بسیار بلند انسانی است. همه خیلی یک انسان شد. بعد نویسنده بسیار خوب بودن. حکایه‌هاشون بسیار حکایه‌های جالب و جذاب است. حکایه‌های کودکانه هم دارند. همین یک پاره یک رمای دیگر هم دارم که بابای بخشیدگی نظام الملک. نظام الملک من یک پاره‌اش حاضر در همین صدای شب چاپ میشه در شماره 2 بنظرم در شماره 2 صدای شب چاپ میشه. یک پاره‌اش چاپ کرده بسیار رمان خوب است. رمانی که بسیار وای شدگی کار شدگی در بالاش زمان چیزی وای ندارد. من کمترم خواندم یک پاره که گرفتن برای صدای شب. این اثرشان هم نمیدونم، من به فکرم همین کتاب نشده است. در زمان زندگیشان نشده است. این هم نو چاپ شده. نویسنده بسیار موفق بودن، انسان بسیار شریف بودن، با دوستان بسیار مهربان بودن، همیشه در همه وقت دست یاری دراز میکردن، دلبرداری میکردن در یگان وقتی که در کار باشد. بعد همه چیزی که هر کس می‌نوشت میخوندن و نظرشان رو میگفتن و اگر پسندشون میافتاد حتما بدون اون که به شما گفته باشن یک چیزی می‌نوشتن رفتیم ببینید یک چیز چاپ شده است یا در روزنامه یا در مجله در مورد ایجادات شما یا اثر شما. این بسیار کم در ما اتفاق میافتد که نسبت به یکدیگر همین مهربان و صمیمی باشه و نگاه ما گوییم همچون یک انسان ایجادکار بی غرضانه و صمیمانه. در مورد دوستان برشون گپ بسیار است، مثلا زیاد گفتم اون که من میگم که بسیار خوب شد که اینجا ما گرد آمده بودیم قصدتون که زیاد کردیم. همین روز شکرداده اگر بخورم گفتم که بسیار نویسنده های ما شاعرای ما ناشناخته هستند. متاسفانه قریب که در مورد ایجادات همون طرز کارشون چی گفتن میخوان، چی پیام دارن، چه سبکی دارن، کاملا یگان چیزی گفته نشده است. در همین 30 سالی که مثلا این بعد از من پیشنهاد دادم برای همین بسیار این پیشنهاد خوب شد که باید ما همین ادبیات شناسان و منقدان کم کم باید روی برم به همین مردم و همینا رو شناس کنم و خواننده بگویم که اینو کاری کرده بودن چی روی دارم. یک چیز دیگر هم گویم من همین در همین مورد همین 50 جلده همین اخرون ادب چاپ شد. همین 2 جلد آخر چه چیز داشت؟ 3 جلد آخرش به همین نصرش من در نظر دارم. همین نصری همین تا وای بخشیدن نصری همین زمان آخر اصلا 70 و 80 این طرف حفظی طبیعت میبرم و از قفاش مجید سلیم و اکی روشن بسیار به درد نگاه میکنم. مجید سلیم میگه که افسوس بسیار سگی نفت بود. ما از میخوام دوام همینه و مجید سلیم نویسنده ای ما که اینجا حضور دارم صحبت کنم. مرحبا. من هیچ گمان نمیکنم که اگر روشن نباشه، خیال میکنم با ما است. ما خیلی نزدیک بودیم برای اون که زمانی که معاون رئیس رو نسیمان بودن با فعالیت کردیم برترم یک جا بودیم کبینت اتاقای ما با هم نزدیک بود. سهر از ما حالیش باید می آورد کمتر گشتشی پیاز و همون چیزها هم باید گرفتم می آوردم. بعد نوشوکی هم همه چیزها من همین دفعی که همین باید دادم. بعد میگم که بیشتر زندگی را دیدم در کار. بعد میرفتیم خونه‌اش ما را زنگ میزد میرفتیم. حتی بعضا ساعت 12 شب ما را زنگ میزد. میگم خیلی بلندتر بیام. میگم معلم من چیکار بلندتر بیام؟ راه دور است. بیام ما پوشم میتونم میگم. من میرفتم. بلندتر داشت همونش دست همون راه کرده است یا گوشت بریم کرده یا چی کرده است. خرگوش داشت خرگوش پرور بود. بعد خرگوشو چگونه زندگی میکردن بعد ما یک دو صحبت میکردیم. بعد همون دلبته هم حوضی ماهی داشت مشاهده میکرد ماهی ها چگونه زندگی میکنن در خونهش همین جانورا سگ و پیشرک و
برای ما زوقت داشت. مرغابی مرغ همین چیزا داشت خیلی و طبیعت بسیار نزدیک بود. یک روز ما که روشن بسیار خفه در احترام از ایران زی خرید گفتم اکر روشن چیکار کرده؟ گفت عجایب بود. من رمان نوشتم درباره رودکی جشن رودکی در من جیب نزدن بود. آدما یک مقاله نوشته را بردم پنجره بود. من یکم کس رو نکرد. بعد روز دیگه بودم هرگو رمانش رمان اوریجینال رمان عشقی رودکی. بعد ما رئیس بودم رئیس اوکی این مرد رمان نوشته چرا جیب نزده بود؟ یارو مقاله نوشتم رو میگم گفت هر خطر رکلام نشد. بعد من در تلویزیون چی کردم؟ از اون دیسوزی بوده جمع کردم در تلویزیون یک برنامه ساختم و معرفی که روشن محمد با همین معرفی همین عشقی رودکی صحبت کرد. او مسئله سگ ما چیکار گرفتیم؟ این در حقیقت میرفتیم ما تیسیز با حیوانات میرفتیم با حیوانات را تماشا میکردیم روشن خطی ما سگ آوردیم همینجا سگ بیچاره بودیم همینجا نان میتیم و همین تک همین باید پویساده میایستن. هست سگ چند روز نیست بود بعد یک روز اومده که پاسپورت گیره کرد که شب خوکی نمیموند سگ مورا غم میتید خوکی نمیموند. بعد ما مجبور شدیم سگ از این از ایران دور کردیم. بعد وای روشن بود که عبدالمجید این مردم مورا رفتم دیگه این سگ کی رو من میکنه دیگه سگ بیسوری زبان نداره. بعد سگ گفته وای سگ بودیم چی کردیم. حتی یک حجم عجیب داشت. کدام حیوانات رو در تورستان زیاد شدن؟ من گفتم همه حیوانات رو زیادن. گفت که شغال زیاد شده است. من گفتم شغال رو باز زیاد شدن. همین گفته در خورشتر چوب کرد. کدام من صحبت من کدام من حیوانات رو زیاد شدن. اگه تمثیل باید داشت این کار تمثیل می نوشت. بسیار چی نویسنده بسیار برجسته بود. همین وقتی که کتابی یک سنگ در بغل و طوفان چوب شد از استاد ستار توسون جایزه رو بکی گرفت. بعد من استاد اون خانم گفتم استاد شما می کتاب خوندین؟ خوندم. من گفتم نمیشه کتاب روشن یا محمد است. بعد نه من گفتم بکرو دیگه کتاب بعد کتاب میگیرم ورق میزنم یک 50 صفحه اول کتاب همیشه و سنگ در بغل طوفان از اکر روشن یا محمد کلاهای بسوان چون در بعدی روشنی استاد میمون کی گفت که مومیشو گفت من ناوتی میرایی نیوشای روشن رو محمد است. من دو روشن رو محمد اگه شما ولی مسعود میتیا بعد روشن محمد گفت که همین گندره من همین ماری چوب از گندره من کارای کردن. بسیار نویسنده سبک و اسلوب خوب داشت. از ها آدم نیمش انسانی کامل بود. بسیار انسانی کامل بود. همین هر روز می اومد هیچ باور نداشتیم که همین باور ندارم نباشد. همین ما میرفتیم خونه‌اش و میکردیم خیلی ترجمه و میکرد میفهمم چیکار کردن نکن چیگونه نوشتن نکن. از زمان که اثر یکم از شعبوزی صفحه تو یعنی حکایه‌های بوم حکایه نامشون نجوری بودن کلا و وقتی که جایزه علی را پیشنهاد کردم من پیشنهاد کردم که همین گورکوی علی گورکوی که روشن آمد با جایزه پیشنهاد کرده شد. بعد از کار حکیم خیز نگو این گورکو چیه؟ این خودش گوری مولم میکنه چی؟ مردم نه کتاب است. بعد همین اثر یعنی گورکوی روشن محمد ما جایزه را من تکلیف کردم پیشنهاد کردم. بعد روشن گفت خیلی خودش شغلی من نباشه کی برای پیشنهاد میکنم. بعد همین جایزه را همین گورکو گیرید. این یک کتاب بسیار زیبا است. نامش گورکو. حتی نویسنده بود که همون اثراش نامشون جوری بودن. سرگذشت کلمات مثلا یا مثلا شعبوزی سفید مثلا همین دختر پیسه دختر بافنده اثرهای تاریخی را مثل چنین زحمت با امروزه آموزش می‌دادن. بسیار یک سبک اصول خاصه داشتن. اون دمانی مثلا پیسه خیلی خوب دارد و در ایران استاد دوستان رو وای کردن یکی از بهترین حکایات روشن محمد بود در وای چوب شد مثلا در ایران چوب شد و یکی از بهترین حکایات بونسته شد. بسیار حکایات خوب بودن. بسیار نویسنده اورجینال بودن. بعد نکرد سبکی در اختیار شد. از همه در انسان خاکساری شده که وای طرز حیاتی عجیب داشت. یک روز بود که تمام حجت‌ها ما بوده با چی میسپرم با ایمانی حکومت من گفتم معلم بیا هم حجت‌ها همینجا ما رو همین کتابات ما آینده چی میکنیم گفت بعد مرد بودم کیات میکنه کی فکر میکنه همین زندگی دا بوده همین حجت‌ها من در وای میسپرم در بایگانی
حکومتی بوده است پولی بعد همیشه ترجمه بهترین بود بهترین میگوی مثلا سخف دلفینچه ترجمه کردگی بهترین قصه را به زبان پرتغالی ترجمه کردگی است همون سوره هفتم همون کتاب سخف دلفینچه ترجمه کردگی است دختر و دلفین و بهترین مثلا قصه های تاریخی درباره ناصر خسرو یک قصه خیلی زیبا داره در کنار اثراش چون میشوند خیلی زحمت کشیدگی است خدا کنه که اما اثراش که چوب نشدن امروز برمی چوب رو بینن من این قصه هاش از نو روی چوب رو بینن خدا جوشو جانم کنه خیلی نیازی برادران خیلی کردن اکای روشن بسیار خودمی خیرخواه بودن همین اصلی جوان افروشان جوان در هر کسی که اگر مراجعت میکرد یادم میکردم مسئولیت میدادم و خصوصا برای دست یک نفر یک قلمکش راست کردن خدمت‌هایی کردن هرچند که اکای یونس گفتن درباره خدمت این جمعی خدمت‌هایی کرد هم میگیریم بهتر میتونیم حاضر در اینجا یک نفر اشتراک دارن نویسنده ظریف غلام که اکای روشن و اینکه حق استادی هم دارن من اگر مقالشون خوندم که هنوز در ناحیه کالفزاده امروز جلال‌الدین بلخی خیلی کسا به نوشتن گرم کردن مرحمت خواهم به شما هر وقتی که با عرضش میرفتیم شعر فیلاسوف رو میخوند چون این از رسمی سرامی دوش باید سوار باید افکرم که با همین شعرش حیاتی خودش رو پیش نظر میوارد ما آخرین روزهای حیاتش رو دویم خبرش میگیستیم آقای شدمون میرفتیم و حرکت میکردیم که برویم چه دانم کمتر خودش رو چکنم آخرین بار روزی پنجشنبه بود من و رئیسنده خلقی بختیار مرتضی و صورتگیرمون رفتیم همینقدر حرکت کردیم که از خانه برویم بازی نشد ما میخواستیم که باغ عینی بریم زیارتی صدفتر ادبیاتی بریم بازی نشد اصلا اگر کالفزآباد در خود داشته باشد در مسافه 70 کیلومتر است هر از اول کالفزآباد استاد رمشن از داخلش شناسایی بود در سالهای پنجم آمد ما خوانندگان مکتب روزنامه خانه تلویزیون و مجله بشر بسیار میشنیم در همین روزنامه و مجله یک خواننده از ناحیه کالفزآباد با نام نصیر یورف مایده مقاله و خبر و حکایت‌ها و افسانه‌ها می‌نویسد ما افتخار میکنیم که یک خواننده ناحیه ما رو معرفی میکنه اصلا همین افسانه رو دوست می‌داشت همین بینه با مطمئن هم داشت افسانه نشتیات بعد سالی 64 بود که یک از خبر بود که همون یورف و روزنامه اخت کالفزآباد همچون کتیب مسئول آمده بعد دفتر شعر رو گرفتم و رفتم یک مرده که منخبی بود سری زلطنه بسیار خیلی من گفتم که من دفتر شعر دارم بعد یک هفته بیام بود باید جوابش نمیدم بعد یک هفته رفتم همین آدم بزرگیش رو بینید در حال نگفت در حال مثلا گم ندارم اول احوال پرسید جوی کار پرسید خیلی خیلی خوب من رو تسکین کرد و از اون گذاری جان حتی شویر نگوید شویر باید 60 نمایی مصره شعر دارم بعد استعدادی مدرزوری داشته باشد بعد خفه نشد خودت بنستم بارم کارم کرد اومدم دفتر رو پرت کرد یک هفته دو هفته گذشت بعد همین سخنه کرد روشن میزد خودت بنستم تا به لوچه نیست رفتم خود خیلی آموش کشید آره این از دست هم گرفته کابینت دیگر بود اونجا 5-6 نفر جوانان جمع کرده بود محفلی ادبی تشکیل کرده بعد که بچه‌ها شناسایی من نویسنده آینده
اینجا بعد موناخو بود که بعد رئیس حسن ریدکس دوباره پرپک و سلطان یوسف چویگا درسته جامعه اول خودش بعد موناخو بعد فرد داشت اما حیات همون خیلی بود که گو میخوردیم همه وقت نصیحت میکرد روی ایجادی من دویم زیر نظارت میگیم حتی 70 سالگی جشن اشتراک کرد در معرفی کتابی اثر تاریخی چون نزدیک رفت خیلی حرکت کرد که برآمد کرد در واسه تلویزیون خطا ماهیت تاریخی همین اثر نشان داد واسه یک انسانی زمینی بود برای من همچون یک اگر خطا نکنه پدرستانش بعد همه وقت میگم که در جان شما با شخصیت تدید کنده نباشید شخصیت دیگر نرسید تنها ایجادیات نویسنده این سیمایش است و شخصیتش چیکار دارید بعد ما میگم که اگر تقریر نویسید اثر 3 بار کنید در همان صورت شما یک فکر رسید من از ریاست ایتفاق جهت میندارم چون شدید که همین وقتی تشکیل کردیم مینداری رو باید میکنم از خدای مطمئن آنه که اردنم که دوی منزلش موقع باشد و دوار شد که درست گفتم که خودشون گفته است که برای اون که یک اثر کنند یک درباره یک اثر نویسن حتما 3 بار خوندن من فکر میکنم چند بار خوندن نوشتن نویسن یعنی که موقعیت یعنی اثر رو با خواننده شرح میدن این یک طرف مثلا ما باید در این مسئله کار کنیم نه که در هم پیسه نوشته بود من در یادم هست بسیار پیسه خوب بود جو یکم گرفته بود در سمینار مشورت دراماتورگون در سال 1998 باشد این صحبت رفیقی بابا خانویش وزیر فرهنگ بودن من خودم اشتراک کردم جو یکم گرفتگی بودن حقیقتا همه رو با وجد آوردگی بود رمانش هم میخواد و خود همین مثلا درباره برمجیون نوشتن و این قدر موارد یافتن و درباره باید کردن این کار اصول نیست درباره عشق درباره رودکی خود چیزهای تخیل‌آمیز دارد ولی که من مثلا دوستش گویم وقتی که این رمان برآمده بود من در تلویزیون اینترویو دادم درباره‌اش من با بسیار مثلا معقول آمد خب دارد مثلا بعضی جوهری که همه نویسنده دارد ولی به طور گپلوک اگر گیریم بسیار رمان خوب است ولی همین باز موافقت پیدا نکرد برای چی برای که تنقید ادبی رو همین رو به مردم فهمانده نشد قدر کردن نشد هم دیر نشد خب مثلا این که بسیار آدم بایروزن من یک دو لحظه رو برای شما میگم از آدم ذوقشون بلند و خیلی لطفی عجایب داشتن اینجا گفتن که مهماندار بود و بچه ها در اون دوره کتابشون داریم بعدا خونهشون دچشون داشتن همونجا میبردن و همونجا با چقشق کرده در باره ادبیات و اون صحبت میکردن یک وقت یک کس ما نقل کرد سنت الله عبدالله رحمتی بودن بسیار جوره نزدیک بودن شاید 2 سنت کار میکردن گفت که رفتیم استاد روشن نور محمد ما رو دچش دعوت کرد ما گفت رفتیم همونجا خیلی نشستیم و خوردیم بعد کم کم زدیم اما ما شیرکت شدیم بعد از گفت که من شما با مرغ میکشم مرغ کشته میگم بعد گفتیم مالش بعد گفتن که مرغ خودتون دارید من میکلم و خفیده نمیتونم بعد گفتم خیست مجموع همه نویسنده و 5-6 کس از قفوی مرغ میداریم یکون تاش بعد از دوردن نمیتونیم این طرف میداریم و میپرد ایسو این طرف میداریم ایسو میپرد بعد در جان موزد بعد یک تا رسول پولو جنایدی کسی دارد همسایه بودن در دچه همسایه بودن بعد پولو جنایدی گفت رفت از خونهش و از خونه امی استاد گفت ملته قوه بعد مرغو زدن گرید این خیلی به همش میکشید گفت که همین تو سه مرغ پروند بعد گرفت همسایه بودن یک چیز عجایب شده گفت بعد یک وقت دیگر در اینجا ما پولو جنایدی رسول همسایه بود در دچه در همون دوره
در اینجا استاد اسکر حکیم رئیس بودن، معاونشون ظریف شریف بودن، بعد خود روشن یارو محمد و اونجا جوره هاشمی استاد خودشون همشون گوشاشون نمیشنیدن. از همین اسکر حکیم سر کرده. اگر یادتون باشه همشون هم میخوید. ظریف شریف هم دو گوشش نمیشنید. وزنی بود گوشاشون. حقی جوره هاشمی هم گوشش وزنی بود. بعد در کابینت رحمت نزدیشتگی رحمت رحمت آدمش گفت که روشن گفت که استاد شما حضور همه هر کس مثلا یک جمعیت کرده استاد جمعیت بسیار تشکیل کرده شما یک جمعیت کلان کنید روی همین جمعیت کلان تشکیل کنید همین کار پر است نه از اتفاق نمیشه نگون سر کرده کجایی کنید کاری بسیار جمع میکنید یک اساسیاسی کلان میکنید پول میگیرید از اون مثلا یک روشن گفت درست من میکنم این کار بسیار خوب است اما لیکن 2 سال دویده 1 سال دویده خب اونجا جمع میکنم میبرم اینجا دویده بعد 1 سال میگیرم مثلا باید تحت میکنم لیکن من میترسم که رئیس با اسکر حکیم بشه رئیس با اسکر حکیم بله رئیسی کردم. برای همین یعنی که اینقدر چیزهای عجایب داشتن. منم شخصا با اون کس کار کردیم. من و مجید سلیم در اینجا در 2 سنت همین 2 نفر کار میکردیم. با غلام ناظری سرمایه‌دار ما بود. بعد اینا چند نفر باز رئیسای خودمون بودن. یعنی یک جور کلمه دولت بسیار سخت بسیار مشکلی اینو کار میکردن. باور کنید. دولتی که نون نداشتیم. اصلا قریب گوشت نمی‌داشتیم در اینجا لیکن همه در 2 سنت هم می‌برآوردن. هم صدای شب می‌برآوردن. کارهایی که با اتفاق رسیده بود سپارش داده می‌شدن و یا از دیر از زمین دیر اجرا می‌کردن و برای حکومت هم برای ترغیب سیاست پرزیدنت من مثلا یادم است و روشن محمد صدور حوزه انتخاباتی بود در این چی اگر مثلا صدور حوزه انتخاباتی بود ولایت همون دوشنبه بعد همون دوشنبه رئیس حوزه اومد منو مجید دعوت کرد گفت که من دیگر شاگرد ندارم او خودش گفت من یادم بعد ورقه می‌برآوردیم در کامپیوتر یعنی یادم می‌کرد رئیس حوزه انتخاباتی بسیار وطن دوست بودن و تمام همون رمان‌هاشون اگر ببینید همش وطن دوستانه هستن همش وطن دوستانه هستن و بسیار خدا رحمت کنه به این شخص وطندار این اقتصاد خیلی خوب و ما از او البته تقدیر در آینده در باید کارهای زودتر کنیم. تشکر. Наверное, один из все там кардиан, в общем, короче говоря, man таржумон تا آخر اگر که بگیم من روشن جوره این پاکستان نمیکردم ولی مهدی که خودشون حقیقی که نگشتن بود سانی یه روز همون شاخ کتاب و همون کتاب شاهبود سرکی دفترم با هم خودم همون رفتم یادم با من سینی بودش که بچه این بود معقول شد همون وقت ایشون با کار میکردم همون کسی اینقدر هم باید میکردم ایسانی از همون شاهبود همون کتاب 2 چیزشون من ترجمه کردم یک تیش بود کامیلنaya невеста یعنی همون از عروس دیومش همون این دیومش من همین باید شاهبود سفید بیاوی ورژک من هم 2 چیز ترجمه کردم این مرده که سنی همجا پنیدم کی؟ همین طبیعت من اینجا با جانی شناشون شده این هم ترجمه کرده سنی و تاریخ یکان بود و میشد و میگوید یکان روز همین که طبیعتی من همین باید شد موافقی خاراکتری تاجیکان همون چیزی سفید میشد چیزی مهم میشد از روی همین من سانش کتم که خود با خود این مرد ما یک قدم که اصلی گذاشته و ایستاده
گذشتگان این دویم قدمش امروزه را ما خودم ما همه مانویت همه خیلی مالدی همجا نشستگان این انامی روسی صحبت کنید هیجان روسی چیزی داشتم خزینه کلاسیکی را میگم روز بودید همونتون که همچه بودید من فقط باید دو چیز گفتید شما باید سه گفتید من بسیار چیزا از شما فهمیدم آرزی لیکن انا همون گفتم که هیچ من نظر بهم نمیگرفتم سونیک فهمیدم سونیک اینجا هم کار کردیم و شدیم نقص شدیم لیکن همین انامون خیلی همین کلاسیکی هم میمان انامون چیزایی که همون دیگرد اوجه دیگر تکرار نمیشد این دیاگراف ما انامین برای یاد بودی همون روشن گفتن بازی بود انامین بینایی که ما در اینجا نشستیم صحبت کرده ایستادیم مقدس است خود این مسته اتفاق نیساندهان مقدس است هر یک ملت هر یک خلق فقط به اون نیسانده با شاعرش میدونند در دوره شوروی داغستان یک ولایت کوهستان نیست کمتر است اما با اثر که او رمزت در دنیا معلوم مشهور شد چون که در حقیقت بیرق بردار و پرچم بردار و پیش حتم نامآور نیسانده هستند انا بنا در حقیقت هم مقدس است من افتخار دارم که قریب 20 سال عمری برادر من در این بینای مقدس گذشته است و در دباز صنعت کار کرد اتفاق نیسانده بود با 10 سال نسبت‌های بین‌الخلقی اتفاق نیسانده‌اش میکرد راهبری میکرد در همین بینای مقدس که همه ما آرزو میکنیم خود همین اتحاد مقدس است من وقتی آخر من اتم خواجه استاد برامش با تلویزیون تماشا میکنم قریب هر دیگر میتونم برآمد یا تلویزیون خطاب میتید یا تلویزیون خوجان میتید یا تلویزیون بدخشان میتید در حقیقت هم ناترسانه با جرأتانه برای وحدت ملی ما مبارزه میکنم در حقیقت هم نویسنده بود همیشه باشد همیشه برای وحدت تلویزیون سرمحری ادبی بود من استاد دیگه میگفتن در مجله کمیته مرکزی بود تاجیکستان سرمحری بود متاسفانه هم دوره به معاش نبود معاش گرفتن نمیتونستن وقتی شما عبدالرحمن رفتن و مؤسسه نوری نو تحصیل داده بود همون کس کمک کرد که همین جملت واراندازی شد چاپ شد به همین مشکلات نگاه نکرده و یک دیگه استاد گفتن که باید در افغانستان کار کرده بود تا اندازه همین کار سرمایه بیزنس و علاقه چی میره سرفهم میره استاد من اینش شکرداده شخصا من خاطرهای بینت اجرام نیستگی است و در آخر خاطره هاشون یک خراکتریستیک عجایب داده است و فقط خوندن در باره روشن یار محمد یک باب بسته کرد آخر در حقیقت هم خراکتری که داده است این کس گفته که وقتی ما در تایستان بودیم یکم وقت معاشمون تا آخرین بار نمیرسید حتما من یکم خوام پس کردن نیستم عذر میخوام از ارگویتور چی میکنیم؟ یکم خواه کردن نیستم ارگویتور نسبتا به ما کمتر چخونتر بودم هنوز قبل میگردیم در همین باید در حقیقت بسیار کتاب عجایب نیستد من گفتم که من همین فکر میکنم که عموما مرده ها به یکم که احتیاج ندارن نه به کتاب چاپ بدن احتیاج دارن نه به رسم چاپ بدن احتیاج دارن این چیز فقط برای ما زنده ها ضرور است این برای زنده ها ضرور است که ما باید خودمون احترام کنیم وقتی گذشته احترام میکنیم این احترام به خودی ما میکند میدوید برای من بار دیگر باید اتفاق نیسندان که من این مسئله بسیار مقدس میکنم در حقیقت هم یک شاگرد من اسپرانت من به همین سالهای 30 مشغول است خیر کردن و بسیار هم بود در گزیده مقاله چاپ بدن و بود برای دیگران مخصوص پایی دادن که حکایه و اثرهای و عددی نو وابسته به دور زمان با تحلیل کرده برای
این در حقیقت هم من باید بگم که برادر من یکم طمع نداشت. یکم وقت برای منصب گرفتن، خانه گرفتن، ماشین گرفتن، یکم چی گرفتن؟ پیش اتحاد نویسنده ماشین میداد، خانه از مرکز خوب میداد، امتیازهای زیاد بودن. و تو اصلا گنره را میداد. متاسفانه همین امتیازات شگر از بین رفتگر فقط خود آدمی که در حقیقت هم فدایی هستن میتونن به این دایره روند و اثر ایجاد کنن که برای ملت یکم ملت شاگردا بی اثرهای بدیهی، بی اثرهای ادبی، بی اثرهای تاریخی تشکل نمی‌یابد. باید آوردید تو حتی سفارش‌ها دادید که اثرهای این کس منبع چیکار کنن، تحلیل کنن، تفسیر کنن و چاپ کنن. تشکر به شما. دوستان عزیز، وقتی اهل ایجاد اونهایی که به قلم سر کار دارن در آن است که با مرگ جسمانی حیات آنها خاتمه نمی‌یابد. تا روزی که کتاب‌های آنها، نوشته‌های آنها را یک نفر می‌خواند آنها زنده اند و عقیده روشن یار محمد نیز از همین قبیل انسان‌هایی هستند که اثرهایشان تا روزی که یک نفر به ادبیات، به صنعت، به فرهنگ ذوق دارد و می‌خواند آنها زنده اند. تشکر برای همتون برای تشریفتون. صبحینای نجستون به آخر رسیده. ما دیجه یادمون در اینجا اشتراک دارن. این قهرمان های تاجیکستان، این قهرمان های سنگ بچه